سرخط تازه ترین خبرها، وعده حمید خراسانی و معاون سیاسی طالبان در پنشیر، قاتلین شخص کشته شده بازداشت خواهد شد. آیا طالبان این کار را خواهند کرد؟ گزارش ویژه و ویدیو جدید. یک ناخونگیره پیش بچه ما پیدا شده بود. من خودم هم کلاشینکوف هم بگیرم میزنم خدا. از این کده بچه به گناه، بچه به ضرر. همین را چی گفته؟ می آمد از طرف بازار، طرف خونه نون خوردن دوازده بجن. سر خونه ما زنده آتش شد. امروز زنده هستم، بلگه به اینمی لازشم، خوش باشم، زندگی قارت دوسته دارم، باید کشته شم. همچنان کمک های زمستانی به ولایت دایکندی و بغلان به نیازمندان رسید. موسیقی پس از این شنیدنش در کابل حرام و به حجاب ها محکمه خواهد شد. هشدار تازه طالبان و سلمان ها، ریش سنت نبوی را رعایت کنید. اعلامیه تازه امر بالمعروف و نهی از منکر که شوکه خواهد شد. رانندگان موترهای مسافربری از شنیدن موسیقی و سواری زنان به حجاب منع شدند. وزارت امر بالمعروف و نهی از منکر طالبان در نامه خطاب بر رانندگان موترهای مسافربری گفتند که از شنیدن موسیقی هنگام سفر و سوار کردن زنان به حجاب خودداری کنند. این نامه در میان کاربران شبکه‌های اجتماعی دست به دست می‌شود. احمد الله وثیق، معاون سخنگوی طالبان، با تایید صحت این نامه گفته است که این دستور عمل جنبه توصیه دارد و دستوری نیست. طبق این دستور عمل با زنانی که بیش از 45 مایل یعنی 72 کیلومتر سفر می کنند، در صورتی که یکی از اعضای نزدیک خانواده آنها همراه نباشد، نباید اجازه سواری داده شود. وزارت امر بالمعروف و نهی از منکر طالبان از رانندگان وسایل نقلیه خواسته است که تنها زنان با حجاب اسلامی و همراه با محرم مرد را در مسیرهای طولانی سوار کنند. در دوره قبلی حکومت طالبان هم زنان در داخل شهرها بدون محرم شرعی اجازه بیرون رفت از خانه را نداشتند. این در حالی هست که امروز صدومین روزی بود که دختران بالاتر از سنف ششم در اکثر ولایات از مکتب باز ماندند. همچنین پس از تسلط طالبان، زنان کارمند در ادارات دولتی نیز خانه نشین شدند. سازمان ملل توزیع کمک های 3000 خانواده در دایکندی را آغاز کردند. برنامه های هماهنگی کمک های بشردوستانه سازمان ملل متحد روند توزیع کمک های بشردوستانه و بیش از 3000 خانواده در ولایت دایکندی را که اخیراً به جا شده بودند آغاز کردند. نقیب العظیمی، معاون ساحه این نهاد در دایکندی، به روزنامه 8 صبح میگوید که در این برنامه به 3174 خانواده کمک نقدی صورت گرفته است. تا این برنامه کمک رسانی به بیجا شدگان دایکندی به هر خانواده مبلغ $200 کمک نقدی می شود. در نخستین توزیع این کمک ها به 300 خانواده در شهر نیلی مرکز ولایت دایکندی کمک شده است. و گفته عظیمی، خانواده های نیازمند حدود 2 ماه پیش از طریق مؤسسه ابرار، نهاد تطبیق کننده این برنامه، در هماهنگی با اداره محلی و اداره مهاجرین و عودت کنندگان دایکندی در یک سروه خانه به خانه شناسایی شدند. در همین حال حاجی راشد، معاون والی دایکندی، میگوید که نهادهای کمک رسان دیگر نیز همانند این برنامه به طور جدی برنامه های خود را در این ولایت عملی کنند. از سوی هم شماری از خانواده ها در این ولایت با انتقاد از روند شناسایی نیازمندان میگویند که در روند توزیع کمک ها نیازمندان به گونه درست شناسایی نمی شود و افراد استهدار و زورمند در لیست افراد نیازمند جای می گیرند. این ولایت ها در حال انجام می شود که صدها خانواده در این ولایت با فرارسیدن فصل سرما به دلیل عدم دسترسی به غذا و امکانات گرمایش نگران جانشان هستند. خبر بعدی، طالبان تازه گفتند که دکانهای اصلاح مو و ریش باید سنت نبوی را رعایت کنند. وزارت امر بالمعروف و نهی از منکر حکومت سرپرست طالبان با صدور نامه گفته است که تمام سلمانها در هنگام اصلاح ریش مراجعه کنندگان باید سنت نبوی را در نظر داشته باشند. این نامه که عنوانی ریاست‌های ولایتی صادر شده، در آن آمده است که گذاشتن ریش سنت است و مسلمانان باید از آنان اطاعت کنند. در این نامه تذکر رفته است که مسئولان طالبان در تطبیق این دستور عمل از عمل نیک و رفتار نرم کار بگیرند. روز گذشته نیز این وزارت با صدور دستور عمل از رانندگان موترهای مسافربری خواسته بود که تنها زنان با حجاب و همراه با محرم را سوار کنند. حالا می‌پردازیم به ویدیوی تازه
که از ولایت پنجشیر به دسترس ما قرار گرفته است، حمید خراسانی وعده می سپارد که قاتلین را به پنجه قانون می سپارد و همچنان معترضین خشمین گفتند که اگر این اتفاق نیفتد بالای قوماندانی امنی پنجشیر حمله خواهند کرد. لطفاً ویدیو را تماشا کنید. بخاطر از اینکه حق به اقدار برسه یک مجرم تعقیب شوه، ما آمدیم متاسفانه که در گلبار موتر ما خراب شد. حال آمدیم ملتوال امرای خود آوردیم من حیث متهم قطعات هم بیتربیم و مسئول قطار هم بیاره. اگر باگی غالمقا چی جور نمیشه؟ حالا ما را شما وقت بده که ما این مردم را بیتربیم یک اندازه پرسون کنیم کی در کجا کشته شد و چی جور کشته شده. گوش کن، من اصلا پدر یزی باشه، پدر یک ناخونگیرد پیش بچه ما پیدا شده بود. من خودم هم کلاشینکوف هم بگیرم میزنم خدا. از این که بچه به گناه، بچه به ضرر، همین را چی گفته؟ می آمد از طرف بازار، طرف خونه نون خوردن دوازده بجن. سر خونه ما زنده آتش شد. زنده این توفای شد که خدا می فهمم. من داخل کوچه بودم، در شدم داخل خونه. مادرش گفتم که خدا را خانه بگیره. کجاست؟ گفتم مداغاست نامش مداغا. گفت که ولی نمیخومه سب برامه بیرون. گفتم دیگه بچه کجاست؟ گفتم مارچراندن. من خدا را می خانه کردیم که باش آلمان مگار نشه. پشتای خانه ما ای تو وحشت، ای تو مردم های بیبند و باش ای را زنیدن در جنب دریا نه در پشت کدام سنگ نه در پشت. ما جای دیره میبینیم قربان چون کاکا من خدمت تو. ما خودم میایم شخصا ما خودم میایم جایش میبینیم جایش بر رسی جایی شوا. که پیش شده بالای قطعه دورا میبینیم کسی که بالای زی پیم کرده انشالله او همه که شده بچه من قاتل بو گوش شده بچه من مشیم رو جواب دیم رو جواب دیم همی کنی برادران که میگی برادر ما ما بخاطر خدمت باشیم آمدیم بخاطر از این رو بدیم که خدا نا خواسته ای جا کشته شود دگه دگه جا کشته شود انشالله بر درد تون رسید یک نفر شهادت بده شهادت بده همین رجل سلام همین رجل سلام این میره به گناه کشتیم ما قاتلش رو میخواهیم خلاص ایش من تو را کار ندارم تو بیادرم هستی بالای چشم بوده ما فقط کرا میخواهیم قاتل بچه من میخواهیم قاتل بچه من خدا بشکنی تو بیاده میده بکشیم تو میخواهیم مامان صاحب قطعات بیا با قطعات بیا قطعات زور شما رو میرسه کنه بیا جنس ولسوالی و مامان را بود تا کنه اگر دونستی قاتل امیزه بیاره قاتل خواه باده تو باید رنجاوک تو نیده خلاده رنجاوک تو نگرده وقتی که شما شده باشه شما نگفت که بزنه با والله که نه مال مردم گرفتیم نه سیر اینمی تو هم پلوغ زدیم که بنده شما باشیم. امروز زنده هستیم والله که به اینمی لحظه هم خوش باشم زندگی قارت دوست دارم باید کشه شم. ما گفتیم که اینمی بیرق کلمه اسلام ده اینمی نشته است با ما هم نشته است اینمی بیادران مسلمان هستن ام حکومت های فاسد هم که بودن ما علاج کردیم وظیفه نکردیم در ایچ حکومتش اومدن در خونه ما ششتیم کار غریب کاری کردیم لقمه نونی الار در دنیا آل ما زندگی با اقارت اگر ما کافر هستیم خود شما بگوی اینمال به ضربه کنه امین مسلمان هایی که شما اومده با ولی که از نخفتن در صبح از ترس شما مسلمان ها به مسجد به جماعت رفته نمیتونه بخشتون میری اینمی توفنگ اینمی رقمی از آل ما نه توفنگ خون دیره که نداره کلش در کوه هم پرد کردیم گرفته شد تعظیم هم کردیم با شما همی شما هم نتبیره ما اسلام میخواییم دیگه کدوم نه چوکی میخواییم نه پیسه میخواییم فقط ما عبر زفیم ما زنگی به امون مجاهدین که در ملت های دیگه اومدن